سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با همدیگه سرویس چایخوری 2 نفره به روش ریخته‌گری دوغابی رو با هم درست کنیم. اگر شما هم دنبال ساخت محصول به این شیوه هستید، حتما ویدیومون رو تا آخرش دنبال کنید، چرا که از اولش که آماده سازی قالب ها هست تا در آوردن قطعه همه رو به طور کامل براتون توضیح دادم. ما قالب هامون چند هستن. یه سری قالب ها داریم که یک تکه هستن مثل این قالب سینی و قالب های دیگه ای داریم که چند تکه هم مثل قالب این فنجونه که 3 تکه هستش، یا قالب این گوری که 4 تکه هستش. و همچنین یه سری قالب داریم به اسم قالب تزریقی مثل قالب این نلبکی. اولین کاری که ما باید انجام بدیم اینه که قالب هامون رو کاملا تمیز کنیم. برای تمیز کردن قالب هامون اول از همه میایم با کمک پیستوله روی همشون باد میگیریم تا همه گرد و خاکاش بره. بعد به کمک ابر نمدار کاملا اونها رو تمیز میکنیم و اجازه میدیم یکم خشک بشه. بعد از این مرحله باید بریم سراغ آماده سازی دوغابمون. پس با ما همراه باشید تا دوغابمون رو آماده کنیم. خب حالا شروع میکنم به کمک درل و همزن دوغابم رو کاملا مخلوط میکنم تا کامل یک نواخت بشه و از ته‌نشینی در بیاد. خب حالا این دوغاب شروع میکنم به ریختن توی پارچه. بعد از اینکه دوغابتون رو هم زدید حتما دانسیتش رو چک کنید. من قبلا توی کانال یه ویدیو درست کردم و گذاشتم که توش کاملا در مورد دانسیته توضیح دادم. اگر دوست دارید راجع به دانسیته اطلاعات کامل داشته باشید من لینکش رو این بالا براتون میذارم، حتما نگاه کنید و استفاده کنید. خب بریم سراغ ادامه کارمون. قبل از اینکه بریم سراغ ریخته‌گری باید این نکته رو بگم که یکی از ایرادات رایج توی ریخته‌گری خال ریخته‌گریه. در واقع خال ریخته‌گری وقتی ایجاد میشه که ما دوغاب رو با شدت زیاد توی قالبمون و به مدت طولانی توی یک نقطه میگیریم که بعداً این نقطه دچار پریدگی و نگرفتن لعاب میشه. برای حل این مشکل بهتره که حتما قالبتون رو روی صفحه گردون بذارید و حین ریخته‌گری قالب رو بچرخونید و همچنین از الک استفاده کنید. اینو میذاریم یکم بمونه، سطحش که یکم رفت پایین دوباره ما با دوغاب روی این رو شارژ میکنیم. 1-2 بار این کار رو تکرار میکنیم. معمولا زمان ماند دوغاب توی قالبمون بین 15 تا 25 دقیقه است که این زمان کلا متفاوته و به رطوبت کارگاهتون، نو بودن و کهنه بودن قالبتون و همچنین به دانسیته دوغابتون هم بستگی داره. الان دیگه دوغابم رو خالی میکنم. خب حالا صبر میکنیم تا این قسمت دهنش کاملا چرمینه بشه، بعد شروع میکنیم به بریدنش. خب این قسمت بالاش الان حالت چرمینه گرفته، شروع میکنم اون قسمت رو به برداشتن. هم میتونید با یه ابزار و هم میتونید از این کارت هایی که به درد نمیخوره استفاده کنید. بچه این مرحله فعلا مناسب پرداخت نیستش. من فقط چون این سرقیفا رو جدا کردم یه ابر نمدار خیلی آروم زدم که این لبه هاش تا وقتی که تو قالبه یکم صاف بشه. والا من بعد اینکه کارمون رو از قالب در آوردم و کارمون خشک شد با سنباده دیگه پرداخت نهایی رو انجام میدم. الان فقط یه کوچولو ابر رو خیلی ملایم روش کشیدم که حالت صاف باشه.
خب حالا به قطعمون فرصت میدیم تا خودش رو بگیره و بعد اینکه از این بالاها مشخص میشه خودش رو ظرف ول میکنه. بعد اینکه ول کرد از قالب خارجش میکنیم. خب بچه‌ها همونطور که میبینید سینیمون خودش رو گرفته و از دیوارها فاصله گرفته. الان بهترین زمان واسه اینه که ما سینیمون رو از قالب جدا کنیم. فقط حواستون باشه اگر زودتر از این ظرفتون رو از قالب جدا کنید باعث میشه ظرفتون دفرمه بشه و اگر بیش از اندازه توی قالب بمونه باعث میشه که ترک بخوره، چون قالب گچش همه آبش رو میکشه به خودش، در نتیجه ظرفتون ترک میخوره. پس حتما حواستون به این موضوع باشه. من برای برگردوندنش از یه بیس پلاستیکی کمک میگیرم که روش نایلون کشیدم. شما هم اگه از بیس پلاستیک استفاده میکنید حتما حواستون باشه که نایلون داشته باشه و الا میچسبه ظرفتون. خب حالا دوباره یه بیس دیگر رو روش میذارم و سینیمون رو برمیگردونم. برای بشقاب تزریقی حتما باید دوغابمون یه مقدار رقیق‌تر از دوغابی که واسه قالب‌های دیگه استفاده می‌کنیم باید باشه و همیشه از یه طرف شروع می‌کنیم به ریختن. اونقدر می‌ریزیم تا از این یکی سوراخه بیاد بالا. بعد یه مقدار تهش روی اینم می‌ریزم. حالا دوباره به قالبمون زمان میدیم که دیواره قطعمون تشکیل بشه. فقط یه نکته‌ای که لازمه که اینجا بگم اینه که تعداد دفعات ریختگریتون در طول روز ارتباط مستقیم با دمای محیطتون و رطوبت کارگاهتون داره. بعد هر بار ریختگری حتما قالب گچیتون رو بذارید کامل خشک بشه. اگه رطوبت کارگاهتون مناسب نباشه آب داخل گچ به طور کامل تخلیه نمیشه، در نتیجه یه مقدار رطوبت تو قالبتون باقی میمونه که این باعث فرسوده شدن قالباتون میشه. اینم وقتی که یک مقدار سرقیفامون رفتن پایین دوباره شارژش میکنیم و میمونیم که قطعمون دیوارهاش تشکیل بشه.
خب دوستان، اینم از آموزش ریخته‌گری سرویس چایخوریمون. امیدوارم که این آموزش به دردتون بخوره و بتونید به کمک اون کارهای حرفه‌ای‌تر رو بسازید. توی آموزش بعدی حتما پرداخت این کارها رو بهتون آموزش میدم. اگر از این آموزش خوشتون اومد، خوشحال میشم که لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید. و اگر سوال یا تجربه‌ای در مورد ریخته‌گری داشتید، حتما توی نظرها برام بنویسید. من میخونم و بهتون جواب میدم. پس تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.